صبح بخیر everyone. امروز میخوام یه املت خوشمزه و مشتی واسه برانچ یا صبحونه روز تعطیلمون درست کنم. بریم یه چند تا اصطلاح باحال آشپزی رو با هم دیگه مرور کنیم و یاد بگیریم. قبل همه چی صبحونه دیر وقت روز تعطیل رو بهش میگن برانچ، یعنی هم بریکفاست هم لانچ با هم دیگه میشه برانچ. چهارباج کردن میشه کوارتر. اولش یه تعدادی قارچ و پیاز رو چهارباج میکنیم. So we quarter some pearl onions and mushrooms. برش ارزی یا تولی زدن هم میشه سلایس کردن. So we slice some sweet chili. پیاز و قارچ رو بدون روغن میذاریم تو مایتابه تا یکم عرق کنه. So we let them sweat a little. بعدش به دلخواهمون نمک یا فلفل بهشون اضافه میکنیم. We season them with salt and pepper. یک کمی هم همشون میزنیم. We stir them. یکم روغن اضافه کردیم. We add some oil. فلفل اسلایس شده رو هم الان اضافه میکنیم. We add the sliced chili. به صدای جلوزرز کردن میگن sizzling. So the vegetables are sizzling in a pan. یک کمی هم فلفل قرمز پولکی اضافه میکنیم. We add the pepper flakes. تخم مرغ رو میش کنیم و توی کاسه میریزیم. We break the eggs and pour them into a bowl. بعد با چنگال میزنیمشون تا مخلوط بشن. We beat them with a fork. بهشون آویشن خشک اضافه میکنیم. We add some dried thyme to them. تخم مرغ زده شده رو به میکس سبزیجاتمون اضافه میکنیم. We add the beaten eggs to the vegetable mix. اونجوری که دوست دارین سروش کنین و نوش جونتون. Serve it as you wish and bon appetit.